متهم کردن آن شیخ را با دزدان و بریدن دستش را. 20 از دزدان بودن آنجا و بیش، بخش می کردن مسروقات خیش. شهنه را قماز آبگه کرده بود، مردم شهنه بر افتادند زود. هم بدانجا پای چپ و دست راست، جمله را ببرید و قوقایی بخواست. دست زاهد هم بریده شد غلط، پاش را می خواست هم کردن سقط. در زمان آمد سواری بس گزین، بانگ بر زد بر اوان که سگ ببین. این فلان شیخ است از ابدال خدا، دست او را تو چرا کردی جدا؟ آن اوان بدری جامه تیز رفت، پیش شهنه داد آگاهیش تفت. شهنه آمد پا برهنه عذرخواه، که ندانستم خدا بر من گواه. هین به حل کن مرمرا از این کار زشت، ای کریم و سرور اهل بهشت. گفت می دانم سبب این نیش را، می شناسم من گناه خیش را. من شکستم حرمت ایمان او، پس یمینم برد دابدستان او. من شکستم عهد و دامنستم به دست، تا رسیدان شومی جرأت به دست. دست ما و پای ما و مغز و پوست، باد ای والی فدای حکم دوست. قسم من بود این تو را کردم حلال، تو ندانستی تو را نبود وبال. وان که او دانست او فرمان رواست، با خدا سامان پیچیدن کجاست؟ ای بسا مرغی پریده دانه جو، که بریده حلق او هم حلق او. ای بسا مرغی ز معده و ز مغص، بر کنار بام محبوس قفس. ای بسا ماهی در آب دوردست، گشته از حرص گلو مأخوذ شست. ای بسا مسور در پرده بوده، شومی فرج و گلو رسوا شده. ای بسا قاضی حبر نیک خو، از گلو و رشوتی او زرد رو. بلکه در هاروت و ماروتان شراب، از عروج چرخشان شد سد باب. بایزید از بهر این کرد احتراز، دید در خود کاهلی اندر نماز. از سبب اندیشه کرد آن زولباب، دید علت خوردن بسیار عذاب. گفت تا سالی نخواهم خورد آب، آنچنان کرد و خدایش داد تاب. این کمینه جهد او بود بهر دین، گشت او سلطان و قطب العارفین. چون بریده شد برای حلق دست، مرد زاهد را در شکوا ببست. شیخ اقطع گشت نامش پیش خلق، کرد معروفش بدین آفات حلق.